رسیدیم مرز ارمنستان و گرجستان. با توجه به اینکه داروهامون هم انداختیم دور، بریم ببینیم ارمنستانشون چجوریه. بریم تو خروج بزنیم. از گرجستان خارج شدیم و داریم میریم سمت ارمنستان. یعنی مهر خروجمون از گرجستان زده شد، اما مهر ورود به ارمنستان هنوز نزدیم. صفر مرزی یعنی اینجا. الان به هیچ کدوم از کشورها ربطی نداریم. نقطه صفر مرزی. الان که اینترنتمون قطع بشه. هر ممکنه اینترنتمون قطع بشه و بریم که بریم، یعنی راهیه که اومدیم. خب رسیدیم ارمنستان و یه سیم کارت گرفتیم به مبلغ 3000 درام. یه آبم گرفتیم 200 درام. مشخص ارزش پولیشون مثل کشور خودمونه، یکم داغونه انگار. ولی خب اینجاییم. خدای من واقعا هیچی ندارم بگم. اینجا هاپاتمانستری ارمنستان و یکی از کلیساها و قلعه‌های قدیمی این شهر. بعد از عبور از مرز گرجستان از ساداختو به سمت هاپاتمانستری میای و شاهد همچین منظری میشی. خدای من، این دقیقا همون نقطه‌ایه که من دوست دارم زندگی کنم. این نقطه. خدا. این ویوی بیرونی کلیسای هاپاتمانستری در ارمنستان. این کلیسا در سال 976 میلادی حدوداً 1000 و خورده ای سال پیش ساخته شده. علوشته. واو چرا اینقدر خوشگله؟ حق بدید بگم او مای گاد، چرا اینقدر زیباست. خب پیش به سوی دلیجان. از این بر اومدیم داریم میریم از این بر. به این بر؟ به این بر. از وقتی که اومدیم ارمنستان یه چیز خیلی برام جالبه، این که توریست ایرانی ندیدن. اینجا توریستای آمریکایی میان همش. هر کی ما رو میبینه میگه امریکن. یس. ما که باید گیر کردیم. کمرت دوباره شکسته ای. باز ما موندیم زیر بارون و راه نیمه راه. هلو. به اون بارون نه به این آفتاب. خب یه کامیون اتوستوپ کشیدیم پیش به سوی دلیجان. هلو. تو دست تکون نده. تو روتون بر. باز مدینه یکی شدیم بستنی ها صحراهای سرها. هنوز براییم ها ارمنستان تصورات منو به هم ریخت. این از بعض خیابوناش، این از یکی از شهرهاش به اسم دلیجان که رسما یه روستاست، ولی خب طبیعت فکر رو نامیداره. خب اومدیم دلیجان، رسیدیم به شهر دلیجان در ارمنستان و
مرکز شهر دلیجانه که این میدون داره. یکی هم اونجا یه چند تا مجسمه است که دارن باهاش عکس میندازن و اینا، یعنی چیز خاصی اینجا نداره. یه دریاچه و پارک ملی داره که قراره بریم اونجا، ولی خب میتونم بگم ارمنستان تصورات منو از شهر یکم به هم ریخت. همین، یعنی چیز خاصی نداره ولی طبیعتش واقعا بکر و فوق‌العاده است. تازه فهمیدیم که شهرشون وسط کوهه، یعنی کل شهرشون کوهه. باید تو کوه ها بچرخی شهرشون رو پیدا کنی. Bebek yaptı. برده والله چی می‌نویسن؟ آقا یه غذا آوردن اینطوری بدون نون میخورن. یکی از غذاهای محلیشونه به اسم تجوژیک و سوپاشون رو برم نمی‌کنن. ماشوم چیکن سوپه که ذاتاً آره میدونیم، ولی خب این غذای محلیشونه. تجوژیک این غذا رو بدون نون میخورن، ولی خب ما ایرانی‌ها نون نباشه نمیتونیم خالی بخوریم در جریانی. همون جیگر خودمون به فرق نمید. خیلی خوب از 10 بخوام نمره بدم 5. اینم یکی دیگه از غذاهاشون به اسم شاورمای گوشت. شاورما ساندویچ گوشت خودمونه، بهتر از این چیز بوده. تجویجی که من سفارش دادم بوده. رسیدیم ایروان و یه هتلی رو رزرو کردیم. دستشون درد نکنه تا منتظریم گفتن که واسمون چایی بیارن یا قهوه. ما هم چایی گفتیم و اینجوری شد که یعنی واقعا بهترین چاییه که تو عمرم خوردم. ببین کیوته. الان اومدیم جایی تو ارمنستان شبیه به میدان همونطور که میبینی و این مکان توی گوگل مپ نیست. این مکان اسم نداره. خب اینم یه مجسمه به اسم تپاچ، نمیدونم مجسمه یکیه ولی خب توی پارک سگاس داک پارک چیزی نداره، یعنی پیش به سوی مقصد بعدی. اومدیم به کلیسای سن گرگوری. از کجا هم اومدیم؟ جا کلیسای سن گرگوری. اومدیم مارکت رو میوه همه بسته بندی شده. 526 درام پرتقال. بریم پولامون رو چنج کنیم و پولمون 490. اینجا ارمنستان والا نفهمیدیم تعطیلی رسمیشونه چیشونه. صبح اومدیم بیرون هیچکی نبود. از سلام ساعت 10 دقیقه به هفته باز هیچکی نیست. هیچی نیست. همه جا بسته است. همه مارکت ها بسته است. چشونه؟ مترو پاساژشونه. بالاخره دیدیم مغازه هاشون بازه. چه جالب. چه جالب. اکثرا هم مارکت. و اینجا لونا پارکشون. توی ارمنستان اکثرا همونطور که میبینید پارک ها مختص خانواده هاست. مثلا چجوری بگم،
یه محیط گرم و صمیمی واسه همه خانواده. بالاخره میتونم بگم ایروان پایتخت ارمنستانه. خدایا از وقتی اومدیم اصلا شلوغی ندیدیم و این اولین باره 2 روز الان ارمنستانی ما الانه که کم کم داره شلوغ میشه. and this کسکت یکی از مکانهای خیلی خیلی مشهور ایروان. پریشونه وای پریشونه. این زن سیگاری پریه دریاشون اولین نماد اولین زنیه که سیگار کشیده. ما دیروز اون بالا بودیم تو ورودی شهر ایروان، بعد که خواستیم بریم هاستل کل ایروان رو دور زدیم، یعنی یه 2 ساعتی ما پیاده روی داشتیم. بعد الان 20 دقیقه با هاستلمون اینجا فاصله داره و متوجه شدیم که به اون بالا راه داشته. خاک تو سر ما. بریم ببینیم پایین چه خبره. و رسیدیم به میدان فرانسه شون. یه وقت فرانسه بر نخوره. خدای من. همه کافه ها بلا استثنا همه کافه ها پره. یه مشخص شد تو ارمنستان تو ایروان از ساعت 7 به بعده که همه جا شلوغ میشه. اینجا میدان آزادی و سالن بزرگ اپرای ایروان. یه جوری شلوغه، دلیل این شلوغی رو نمیدونم الان. صبح اومدیم بیرون دلیل اون همه سکوتو دلیل اون همه دیستر و صدایی و یعنی خاموشی و مطلق رو نمیدونستیم. الانم دلیل این شلوغی رو نمیدونم. همه ریختن بیرون. لیکشون چه چیزها رو گنده کردن اینجا تاکسی موسیقی خیابانی جایی که از هر کشوری هستن و موسیقی خوندن یا هر خوندن اینجا مجازه. کل خیابان مختص خوانندگان خیابانی و مجاز به خوانندگی. این شهر واقعا شباش زنده است و زندگی میکنن شباش. شلوغی چیه اینجوری؟ و اینجا میدان چهار حالا یه هر چقدر بیشتر میگذاره. ارمنستان شهرها و خیابوناش شلوغ و شلوغ‌تر میشه. تا حالا دیدین یه جا بیدلیل شلوغ باشه؟ اینجا بیدلیل شلوغه. چرا آخه هیچی هم نیست؟ واقعا هیچی نیست. چطوره میله؟ ایروان اونقدر جا واسه یه تفریح نیست که هلگی یعنی 2 ساعته داریم میگیم اینا چرا اینجوری جمع شدن. اینا به خاطر این فواره بوده که هماهنگ با آهنگ بالا پایین اومده. با پایین اومدنش هم همینقدر دیگه نمیشه. ولی خب واقعا این کشور مکان تفریح اینا نداره به خیلی چیزا، یعنی به خیلی چیزای کمی قانع. یعنی چی این جمعیت به خاطر این تموم شد حتی.